وقتی گفتی نقدی خب الان وقتی چونه؟ واسه چون جواب نیست نو آرزا میخواستم از طرف خودم بابت اتفاقی که بین شما بابا همه رو نماسه که هدا کارت تموم کردم مده واسه چه 20 ها بنویس ما به کار یعنی من گو هم کار چه مستیتو بابا بیا به سبازی ندرا بیا ایسا چه بینیست تمام بیان بیارمیم من به کارم به حضرت با سه کار من پس این یادم بده فقط چه ننویسی حالا یا یک سویدی هم یه چه دام هم سختش نمیشه الو سلام خوبی؟ خورزو پاییت چه من نخواستی ثبت کنی این یک ساله حتی دوشوگی ثبت کنی ثبت نشده من زمینش ثبتش کنم نو بی حتی من ارزون باید چه چند ثبت نشدی آن رو تختصر نداره با گوشی ثبتش کن باش زیب منتظر خدا مشتریه لیلا چی توی؟ مشتری منه؟ ها تو یک سال نمی‌بینی دیار اصلا برو گفتی خیر بفروشش به من چه ربطی داره؟ الان تو بیم الان تا چه سم نچی ارز نخوا بردشید که ما خودم ننشستی بی باشه معامله کردی من تک بیام تا همین ته خب اونا که چه ثبت کی الان ثبت شان نچی ارز نه برده بردش نه بردش در اول اصابانه حالا من چی کنم؟ تو بیشه مخواهدم خمیله رو بفروشم ایران به دیل خمیله تو فکر بدیل اصلا نباید فرود دیشه تو گوی بخوام فرود من بدهی من با گم بیاد یا چه دامای ما اصلا ثبت شان نچه حالا سیام من نکنی تحصیل تبی مستقال اونگی پیام میده منم عمل انجام ده قرار میده تو خود درست نگم دیوار تو زمینی بیا تو کنم بیا بسشه ساب نچرده در چی خواهی؟ ساب نچرده هیچی نیم مگول موزه را بیا مگو گی ساب چی کنه اون ساب تش نچرده الان نگاه یه برجه بدی تو خود نجم دیوار خود گی پیام یا من رفتم پیانه بردم نشونش دم گفتم با میران معامله کنم دت عقل مستردی بشی گفتی زون هم داشتی خود ساکت نشستی به من حرف بزنم من که گفتم اتفاقا واسه چی پیام نواسا بردم شده گفتم ای ارزونی خیلیش گفتم وقتی خیلی چای بدی یعنی بیشتر بچای سرش مگم نقدی همون روز هم از گم نقدی بهمون ایما دستمو تنگه یکی روز ایمان خرابی کنم همه چه رابطی داره پاپیار صاحب کار پیگیسه میگه های خواست چه چی به ما هی اون رو صبح یا تقصیر منه؟ سینتا اشتباهش کرد اصلا تو نباید تو باید بمی بگفتیم نه من اصلا خوشقه من نداشتم بگید یک سال من اصلا فراد نمید اصلا ننون تو رو بید اصلا معلومه ایگوی چه سته بابا خد درگیرم اصلا ذهنم درگیره به کره رو فشار ما بردنی کارم رو تمام چما پیل نم ننون سکنم خیلی صبر که شاید پس این بزنم من نگه تا پس این صبر اگه تا پس این دو شوینگ صاف چکن هلا
صافتش نچه یه رو من نمازم سکا پیاز سابقا خیل مخم ده هست یه مشکلی داره، یه مشکلات پیش داره. باید بیستن مخالی کنی؟ خدایا اون سکنام خوب با عصبانیت خود چی درست نی بود یه خورده صبر کنین تا پسین حداقل اردنه و بی اوسای افش رو دیگه میگم ما که داریم میریم سر جاده خرید بریم اینم برداریم دو کنار باش حرف بزنم ماشین رو نبودی؟ نه باشه بریم برای تا اورو برای خان اورو همش فشار ما برده همش تاثیر تنی بدهی من نده، مخم رانسر کار بدهی من. غلط چه روستا خدت نونم سكينة مخبات صارت تبع بالراقصين. يا هفته يا سر کاری کوپی اصلا من هفت طلاق تزدینها میاد تسر کن کام الان تیه زاتونی بدهی من نده تون یه من نشان لکور مینی این 10 روز مثل کارم بیا پنلیم بیدم دتم نرم قرشم که کار جدام و عصبانی هم هیچی درست نیم یا بیاستن مداد بیداد کنی هیچی درست نیم میخوام میره ناراحتم دلم تنه بسی جاوی تمام جای دل دولت بیای چنه هی سرم داد بیداد سرانی خواب چه باید من گنجه من به یخچالم دیدی چه؟ از زنده رویای سازان سید همیه بی جلوی شیدا بسیده ناراحتی با آمیگی سید که بی چه خرزت که بی تاسه منو وقت جنونه بیاد جواب بیاد زنجه بیاد
تقصیر ته تقصیر تشکیل تقصیر ته تقصیر مگی توی گفتم برام به تقریب پیلت خرجه ما اصلا چرا ماما izin verin ve taşlar çıkar. Kitabın içine harfi çiğnesin. من ناراحتم باید باید این سر میخوای بکنی یه انتظار اصلا داشته باشم آقای چند دقیقه باسین به این مدت که با لیلا عروسی کردی لیلا چقدر خواسته؟ هیچی وقت نخواست زخم بریل من خمیدمش خود گفتی نه میلش خواست بفروشتی خود اجازه نده چه کردی سیچی غم نتینی سرش درست ناراحتی ولی نم در نظر داشته بود شرمنده شد سان اعصابم خورد لیلا بوا اعصابم خورد بیه ساعت گفت بوا اعصابم خورد برو او طرف اگه تو اون صرف میدی انگار چه بسیم تو بوا اعصابم خورد اصلا برو او طرف ازم نمیخوام ببینم بوا حق من همیه نه بوا چون شب بوخشون از روزی چی مومم تونه چه بیستیم چه تیسی نیگی اگه اعصابم خودشم برکای رو یه موضوع دن هسته و بیشتر فشاره هر موضوعی که حسن نباید میتونه داد بزهی بازم معذرت خواهی نی بخش من خودی به کوره در بلش خورده آروم و بیوسه بره بش بگو باید دیلش در هرجا همونطوریه تا عصبانیه با آشپزی کنی پس فکر نکنم اصابم خود بخور نمک شدیم من مکرم نه برو وقت لبرت تا نبینی سایه گوشی تا چند بود در بداغون شما اصلا هیچی نیست ماما ایگان سایه گوشی در چند کسم برد
یعنی چه؟ کو غذای گوشی در چه کو؟ خوابت کنه خدا چه؟ لمس گوشی این کار نکنه بسابر ها؟ خون بخون این خمه تو چه؟ منم بیشتر بکنم چه میلی بکنی؟ دیگه نیخرم من اصلا خواستی بوش من مکرانی چی گوزه کنیم مکان؟ مدیوم سوال کنم چه؟ بسه سوسنی بو سویا خال سبزی فروش یه دو سو بیا بده ده هلتا نرم مگه پینه یا سازی بس چند تا قویم که تهی چیزی من نکم دوده بیا چند بیا خاله نبر مامان بیا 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 میگه تمام بران تیپ یا سازی بیا چند جی بیستی؟ خیلی زیادی سی تو هی خواه هر رو بسونی بنشون میابون داخل باشو داخل 10 کیلو بیستی چند کیلو؟ 15 بخواه نبینم بلحظه کن بشور باید با من پاشو کنی میخوام رفت باتا جامو بیا با من پاشو کن هلا کیا نمیدین تیا بانلم بیاد درابون و شیدنم بودو بیو هم بیا کمک من خود لست لحظه نیستم فیلم میگیرم سیف اینجا رفتن داره چه نوع چه ربطی ای محمد خلقاتی زندگی تا خیلی بلدید برنامه ریزی کنیم و بلد نیستم برنامه ریزی کنیم Do you understand? نو Ramona ci wyszła ślanką. Co to za? Kerum! Karar tutuyorsun. Şeyda!
ساعتی نرسو نرسه این زیاد کار ناره بیا بیا اینه تو برو باش بازی کن بیا درسته دستگاه هم دارم در سبزی خورد این خیلی بگذار جا خوش خورد بیا رو بانه اصلا ما خوردم میگم به کار یکی برو سبزی پای کن خواهی برای تا وقت تا نبینم سبزی پای چون برو بان شده که بیا برو بان داده که بیا شیدا ولیش که چه شکنی باشه در جوش بذار الا خرسله کوسر مزار شیدا بیان وازیر آده نفهم بی خاصیت خوش کنم میخوای چی ند سی بشرید خوش نسیم شرید خوشکش کنم سی برند دیگه قبل از خشک شدن بشون شد بعد بچه خوشگه اون چه دقیقه بشورش که بشون مقام همیشه جمع خیابون یارم اون تاله خوش نچرد های نه موتونه نگاه سویله گوشو خیلی بزن شیدا رفیقه لید بگی اوای ساکو سر تلویزیونش چمه رفیقه چمه نبود شو وجه نکو پرچه نده کیام بیای بغل بیو
برا با چرخت برا تو پا بیا تا باز کنیم برا کاخ بیا برا وی بال چرا شیر داری رو بونجی یکو با تی باباد برا ما هوا اومد برا تی چرو برا چیان یعنی ایزنا چرت سرت چرا بینه کنم پلاسی بوا تی پیا خوردشو که بیاشو خبرم مراسم زیانی باسه باندشو کنم برم نه کار زنیم آب کم شد روما صحیحتشون ندارم بسته باندشو کنم خونی بیشتر از دستم برم بتا برم چیان بیا او یکم یه چی اونیم دیوار بکنشم یا حسین چی خیلی شما دیوار پیلم پیانه هم بید گو بیا پیایی که اومد بیسی دیوار سینی چی بید پیل بلوچه سختی هم ند مثلا دی خان شونه نه نه بحثه چرا بحثه بحثه ساعت ساعت
ایران همون بحثش بکنیم خیلی هم نشون دیگه این سبزه نمیده ببقیدون خاله بی یه کار خونگیه چی بزرگ شما انجام با میدونم کار یا من هم بدهی داری کیان دیده بیشتر فیلم بیرون های نیارسی دور بین